حدیث نمبر 7. اطفال شیرین و نازنین. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرمایند که به حسب امرئ من الشر، یا به حسب امرئ من الشر ان یحقر اخاه المسلم. یعنی به حسب امرئ من الشر میگه برای یک شخص کافی است از بدی و زشتی، یعنی او انسان بسیار انسان زشت و بد باشه، این بدی برش کافی هست که ما زشت بگوییم ان یحقر اخاه المسلم، کسی که تحقیر میکنه و توهین میکنه یک برادر مسلمان خدا. حدیث است که این امام مسلم روایت کرده. خب ما و شما از این حدیث شریف چی درس میگیریم؟ از این حدیث شریفات رو درس میگیریم یا رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما و شما که معلم ما هست درس میده، هم معلم ما هست و هم رهنمای ما هست و هم پیغمبر ما هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما و شما درس میده که کافی است برای یک انسان که انسان زشت شود، یعنی پیش الله بسیار زشت باشه، پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار زشت باشه و انسان زشت باشه. این زشتی چی است؟ وقتی که انسان یک کسی، یک برادر مسلمان خدا، یک خواهر مسلمان خدا توهین و تحقیر میکنه. پس از این درس میگیریم که تحقیر کردن دیگران، توهین کردن دیگران را مثلا پیش مردم شرماندن و عیب از او را گفتن و یا پیش رویش او را تحقیر و توهین کردن، این چی میشه؟ این انسان ضررش چی است؟ ضرر از این کار، ضرر از این کار برای ما این است که انسان در جمله انسان‌های شریر و زشت و بد داخل میکنه. پس اگر ما میخواهیم که انسان خوب باشیم و انسان بد نباشیم، باید یک دوست و برادر مسلمان و خواهر مسلمان خود هیچ وقت توهین و تحقیر نکنیم. یعنی گپ زشت و گپی که او را مثلا پیش دیگران ضعیف و حقیر نشان بده، هیچ وقت تو گپ بر از او استعمال نکنیم.